حديث نمبر 14. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمودن: من اکل طعاما فقال، کسی که یک غذایی را بخوره بعد از او بگویه الحمد لله الذي اطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة غفر الله ما تقدم من ذنبه. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن من اکل طعاما، هر کسی یک غذایی را بخوره نوش جان بکنه، فقال بعد از خوردن از او بگویه، یعنی در ختم غذای خود، الحمد لله، تمام حمد و ثنا و صفت خاص برای الله هست، الذی، او ذاتی که اطعمنی، برای من طعام داد، هذا، این طعام را، و رزقنیه، و او را برای من رزق داد، من غیر حول منی ولا قوه، بغیر از برگشت من و بغیر از قوت من، غفر له ما تقدم من ذنبه، غفر، مغفرت می شود، له، بر از او، ما تقدم من ذنبه، آنچه از گناهانی که کرده. یعنی در این حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم برای ما درس میده که انسان وقتی یک غذا را میخوره باید چی کنه؟ حمد و ثنای صفت الله را بگویه، شکر بگویه. و او چه قسم شکر گفته میشه؟ الحمد لله الذي اطعمني هذا الطعام ورزقنيه من غیر حول مني ولا قوه. و غیر حول مني ولا قوه ای است که وقتی ما و شما میگیم لا حول ولا قوه، چی معنی؟ لا حول یعنی نیست توانایی برگشت از گناه، ولا قوت در قوت به یک عمل نیک، الا بالله العلی العظیم. در غذا انسان نمیتونه که مثلا همون رزق خدا و روزی خدا بدون قدرت الله حاصل بکنه. پس این دعا را وقتی که انسان بخونه شکر الله میشه و این سبب چی میشه که گناه های انسان بخشیده میشه. و السلام علیکم و رحمت الله.